چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم دیس جنجالی کاردی بی به نیکی میناج و بقیه رپرهای زن مارکت آمریکا رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این دیس ترک. این دیس ترک انقدر جنجالی بوده که موزیک ویدیوش ترند یک یوتیوب شده. اسم این ترک ایمیجینری پلیرز به معنی بازیکن‌های خیالی یا متوهمه. این ترک با موزیک ویدیوه. نکته جالبش اینه که سامپل شده از ترک ایمیجینری پلیرز از جیزیه. بریم ببینیم این ترک چجوری است. هواپیماهای لوکس رو میبینید، جتای شخصی تو فرودگاه نیویورک NY سیتی. چه بیتی داره. ترک جیزی هم همینجوری شروع میشه. بیتش که بدون تغییر کپی از همون ترکه. کپیرایتش خریدن که میتونن استفاده بکنن. بریم سراغ ترک اصلی. با تیکه باحالی شروع میکنه. میگه این ملکه مادرقبه گنگسترهای بلاده. شنیدی چی گفتم؟ کلمه بریم به معنی اعضای بلاده که اینجا با پرنسس قاطیش کرده و کلمه بریمسس رو به وجود آورده که به معنی همون ملکه گنگسترهای بلاد میشه. از اینتروش معلومه تیکه های سنگین میخواد بندازه. خدا میدونه کیا رو دیس کرده. میگه این کسچرایی که این جندا الان راجبش میخونن مثل ترک‌های قدیمی که من تو سال 2016 میخوندم. منظورش اینه که من ملکم و به من نمیخورید. من پیشرو این بازیم. لایک هم اینجا میشه انگار. مثل این که تو بک وکالم تکرار میکنه why these bitches hating. یعنی چرا این جندا از من متنفرن. اینجا هنوز شروع نکرده تیکه مستقیمش رو به نیکی مناج انداخت. میگه شما جندا حتی فرق بین وینتج و آرشیو و تو مد نمیدونید. وینتج به لباسایی میگن که بیشتر از 20 سال سن دارن و دست دومن. تو انباری و اونجور چیزا نگرشون میدارن. ولی آرشیو از طرحهای قدیمی گرفته میشن و نگهداری فروخته میشن. خنده تمسخرآمیزش رو میبینید. look. فکر کردی نیپسی آخه فارکوسه. بریم ورس 1. میگه الان من یه استایل متفاوت و خفن‌تر از بقیه رپرها میخونم. اسپیت یعنی رپ کردن و قافیه بازی کردن. میگه من کاردی بی هم هر ترکی میدم پلاتینیوم میشه. من مثل بقیه جنده ها نیستم. بچ به معنی جنده است که تو رپ هم به معنی دختر به کار میبرن. راجع به آلبوم اینویشن آف پرایوسی میگه که اکثر ترکاش بالای 1 میلیون نسخه فروخته و بعضی ترکاش هم دایموند شده و بالای 10 میلیون نسخه فروخته. به ترکایی که بالای 1 میلیون نسخه بفروشن پلاتینیوم میدن. اینجا خودشو از بقیه رپرهای زن بالاتر میدونه. اینجور دیسبازی‌ها رو تو رپ فارسی بین دخترامون خیلی کم داریم. امیدوارم زود شروعش کنن و مارکتو بگیرن دستشون. خیلی جای خالیش تو رپ احساس میشه. یه نکته دیگه که رپرهای زنمون باید درستش کنن اینه که از زنونگی خودشون دفاع کنن و از اون بخونن. نه اینکه بیان مثل پسرا رفتار کنن. دقیقاً مثل کاردی بی و نیکی میناج و بقیه رپرهای زن آمریکا. خیلی خفن و خاص میشه استایلشون اگه همچین کاری بکنن. تا حالا هیچ کس هم این کارو نکرده. به هر حال براشون بهترینا رو میخوام. میگه دستمزدی که به بقیه رپرها میدادی باید به من 2 برابرشو بدی. درت سرویس. گلوری هول به اتاقکایی میگن که آدما پشتش قایم میشن و فقط اندام جنسیشون رو از یه سوراخ میندازن بیرون. هم میتونه مرد باشه هم میتونه زن باشه. حالا اینجا کاردی بی داره میگه رپرای رقیب من انگاری که تو گلوری هول گیر کرده باشن و نمیدونن که کی داره میکنتشون. الانم با من تو اون وضعیت گیر کردن. نمیدونن با کی طرفن. ایهامو تیکه باحالی بود. کلا منظورش اینه که نمیدونن با کی در افتادن. رقیبشون قویه. یه پولی که بقیه رپرها در میارن واسه من در حد سرمایه گذاری تو سهام و بورس میمونه. منظورش اینه که پولی که شما در میارید واسه من پول خورده. اینو به هر کسی میتونه بگه ولی به نیکی میناج نمیتونه بگه چون ثروت و دارایی نیکی میناج از این خیلی بیشتره. حداقل 4-5 برابرش هست. این جنگ بین دختراست دیگه. برای ما پسرا جذابه ولی بین خودشون خیلی هرس میخورن. اینجا هم تیکه جالبی میندازه. میگه دستمزدی که برای کنسرتت میگیری برای من فقط پول آرایش صورت و موهامه. اصطلاح دشیت که همش به کار میبره یعنی من خیلی خفن و عالی هستم. میگه این دخترها میگن فکر میکنم خیلی خفنم. یعنی خودشون به خودشون میگن. میگه آره هستم بودم. دوباره با اعتماد به نفس به رقیباش جواب میده دیگه. میگه هر چیزی که شما الان آرزوشو دارید و میگید من هستم من خیلی وقت پیش بودم. میگه فقط بدونید شما جنده ها نمیتونید مثل من زندگی کنید. پوز زندگی لوکس و موفقیت خودشو میده دیگه. میگه من خفن ترین و داغ ترین چیزا رو دارم. اینجا منظورش هم میتونه چیزای لوکس زندگیش باشه هم ترکاش. بعد میگه پیاده میشم و همه چی رو میترکونم.
هاپ اوت یعنی پیاده شدن از ماشین و هواپیمای لوکس. پاپین هم به معنی خیلی خفن و چشمگیر ظاهر شدنه. میگن جوری که راه میرم انگار خودم تعریف و تمجیدم، یعنی انقدر خفنم انگار خودم اون کلمه هم. میگه خفش اینو قور نزنید، کاردی هنوز داره میدرخشه. میگه جنده های قور میزنن، پس منم رفتم الماس بیشتری خریدم. کاپت اینجا به معنی خریدنه. میگه و لباسای آرشیو و کوتور وینتج بیشتری تنم کردم. میگه من احتمالاً از خود ژان گوتیه هم لباسای گوتیه بیشتری دارم. ژان پال گوتیه یه طراح مد فرانسویه. میگه تابستونا با باسنم بیرون میچرخم، زمستونا با پالتوی مینک یا خز لوکس. اینجا سنگین اومد. میگه من ساعتهای مردونه گرون میخرم و بعدش میدم بندشو واسم کوتاه کنن. جنده. دوباره میگه why these bitches hating، چرا این هرزا از من متنفرن. میگه واسه من آسونه که راجع به این چیزا صحبت کنم چون من دارم زندگیش میکنم. میگه فقط باید قافیه سازی کنم. بابا قایق رو نگاه کن. بریم ورس 2. میگه این دخترها رو له میکنم، مشتام گره کرده آماده است. پیس بی والداب به معنی مشتای گره شده برای دعواست. بابا خرچنگ و صدف و خاویار، دهنت سرویس، دلم خواست. با اینکه تاوال نخوردم ولی دلم خواست. هوزم به معنی همون بیچیزه، به معنی جنده ها. میگه شما جنده ها ارزون به نظر میایید، اون چیزی که دارید ارزش خاصی نداره. اینجا هم پانچ باحالی زد. میگه درسته من یه ستاره‌ام ولی میتونم بزنم تو صورتت، زیاد هیجان زده نشو. کلا منظورش اینه که حواستون باشه وقتی منو میبینید ازم ضربه نخورید، چون من گنگسترم و خیابونیم. استایلای خاصی داره کاردی بی، دهن سرویس. اگه دیده باشید یه مدت ناخونایی مینداخت که اینجوری گره خورده بود، نمیدونم چجوری با اونا خودشو میشست. شاید هم واسه شستن خودشون هم آدم دارن اینا. Oh no man. میگه مدیر برنامه‌ام بهم نگاه میکنه و میگه کاردی داری چیکار میکنی؟ پیشنس فوستر مدیر برنامه سابق کاردی بیه. میگه با خطای کت و شلوار طراح معروف تام براون که تنمه، این دخترها بهتر آروم شن. تام براون برند لاکچری که خطای راه طرحدار داره. اینجا در مورد رپرایی که یه شب معروف میشن میگه هرچی سریعتر بالا برن سریعتر هم سقوط میکنن. میگه معروفیتشون یه شب است، زیاد دووم نمیارن، فید میشن. میگه بیچاره‌ها باید توییتر زیادی بادشون کرده باشه. گس این ساموان یعنی الکی پروبال دادن، هیجان زده کردن. میگه با این رپرها کاری میکنم که با گنگم برن تو رینگ قبل اینکه آماده باشن. اینجا منظورش اینه که رپرها واسه دیس و دیسبازی آماده نیستن ولی مردم هیجانیشون میکنن و هولشون میدن سمت ما. میگه بعد دیس با من دیدم که همه فن پیجا آواتاراشون عوض کردن. میگه حتی فن پیجاتون هم میان طرف من. میگه همه اون عشق قدیمی به فن بیس جدید منتقل میشه. یعنی طرفدارا به راحتی از یه هنرمند دل میکنن و میرن سراغ یکی دیگه. اوه تیکه سنگین انداخت به نیکی مناج. یه جورایی داره بهش میگه که تو پیر شدی، جمع کن برو. به نیکی مناج میگه اون 15 سال شهرتت دیگه تموم شده. اینجا به اصطلاح 15 دقیقه شهرت هم اشاره داره که به معنی شهرت کوتاه مدته. یه جورایی میگه نیکی مناج فقط 15 سال تو بازی بوده، مدت کمی تو صدر جدول بوده. میگه من یه افسانه‌ام، پاشنه‌های کفشمو مثل کفش یادگاری میزنن به سیم برق. تو آمریکا رسمی کفشای کسی که مرده یا افسانه شده رو از سیم برق آویزون میکنن. میگه من انقدر موندگارم که حتی کفشای پاشنه بلندم هم مثل افسانه موندگار میشن. این ورس هم ورس خفنی بود، تیکه‌های جالبی انداخته بود. چه خنده میکنه، از 100 تا فوش بدتره. بعد رفت پاریس. میگه تنها چیزی که میگم اینه که اینجا میگه خدا نکنه یه اتفاقی برای گنگ بلادم بیفته. چه جواهرات خفن و گرون قیمتیه. میگه پاشنه کفشامو میذارم تو نلسون او. نلسون او یکی از خیابونای معروف برانکس نیویورکه که کاردی بی اونجا به دنیا اومده. اینجا میگه من دختر خیابونم. برانکس نیویورک هم یکی از محلهایی بود که هیپ هاپ از اونجا متولد شد. قبلا یه مستند راجع به اینکه هیپ هاپ چجوری به وجود اومده ساختم. لینکشو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم اونو حتما ببینید. خیلی خفن شده. میگه من افسانه برانکس هم شنیدی؟ اینجا یه جورایی میگه من از محله‌های پایین شهر برانکس به شهرت جهانی رسیدم. بریم ورس 3.
میگه شکست من و شکست تو یکی نیست. اینجا راجع به ترکایی مثل هات شیت از خودش صحبت میکنه و میگه درسته بعضی ترکام شکست خورده و موفق نشده، ولی در مقابل ترکای تو قابل مقیاس نیست. میگه اگه شما آمار و موفقیت‌های منو داشتین حتما شامپاین باز میکردین. به فروش و درآمد بالای موزیکش اشاره میکنه. اینجا رپر بیا رو مسخره میکنه، دیس مستقیم بهش میده. میگه اگه یکی از ترکای من مثل ترکای تو استریم میخورد از هواپیما میپریدم پایین خودکشی میکردم. اوه حالا کاردی یه سوتین هم نپوشیده دهن سرویس. نوک ممه ها مشخصه. خلصه میگفت نوک ممه هرمیه. ولی اینجا انگار غیر عادیه. تو محلهای لوکس اینجا هم اینجوریه. دیگه تو نسل‌های جدید عادی شده. دیگه با فاصله‌ای که بین استریم ترک‌های من و تو هست خودکشی میکردم. یه ترک بیا مثل این که 22000 تا فقط استریم گرفته بود. راست میگه دیگه. تو آمریکا اگه همچین استریمی بگیری واقعا یعنی اصلا هیچکس تو رو نشنیده. میگه موفقیت من واسه تو قابل لمس نیست. خیلی با هم فاصله داریم. منو یاد ترک چقی خودم انداخت که میگفتم ولی پوز نمیدم. خب ببین چقدر فاصله داریم، کی بهتره میشه دیده تا از سابقه کاریم. یادش بخیر. لینکش تو چنل هست، اگه دوست داشتید برید گوش بدید. میگه حتما شوخی میکنن، هر چیزی که میکشن حتما سم بوده، باید قوی باشه. داره میگه شما مواد زدید که فکر میکنید اعداد رقماتون با من یکیه، با من دارید رقابت میکنید. راست میگه دیگه. خب 1 میلیارد کجا 22000 تا کجا. بیام افت کرده. حالا ترکای خوبم داشت ولی خب کاردی بی یه خورده با جنده بازی و کسکلک بازی هم اومده بالا دیگه. حاشیه‌اش خیلی زیاد بوده. رپرایی که نمیتونن خودشونو به حاشیه و بدن نمایی و اینجور چیزا بفروشن، مخصوصا زنا، افت میکنن. چون تو زن یارو رو اصلا گوش نمیده چی میگه. مطمئنم 90% تون واسهتون مهم نیست چی میگه، فقط ظاهر رو نگاه میکنید. میگه کیفی که تو تازه پست کردی مدت هاست که تو کمد خاک میخوره. میگه شما فقط وانمود میکنید زندگی لوکس دارید، ولی من هر دفعه یه چیز جدید میخرم. میگه ماشینی که برات خریدم با روبان تزیین شده خیلی وقته که تو پارکینگ من مونده و رونده نشده. منظورش اینه که من خیلی وقت از این ماشینو دارم، مثلا نروندمش، مونده اونجا خاک میخوره. اینجا یه جورایی انگار کاردی بی سیکس پک داره. فکر کنم از زیر یه چیزی گذاشته، سینه‌هاش هم فیک انگار، چون سینه‌ها این خیلی گنده تر از این حرفاست. 85 یا 95. از زیر لباساش هم مشخصه دیگه، لباسایی که حالا نیم تنه اینا میپوشه. آخه خارکوسه، چرا بحث جنسیش میکنی؟ کلا میگه من تجربه واقعی زندگی لوکس با ماشینا و اینجور چیزا رو دارم، ولی شما فقط نمایشید، ادایید. یا some bench bitches. میگه شما فقط چند تا جنده نیمکت ذخیره اید، یعنی بازیکن‌های اصلی این بازی نیستید. میگه شما تازه کارید و تازه شروع کردید، راه و چای این بازی رو بلد نیستید. بنچ بیچیز به معنی کساییه که تو عرصه فعالیتشون تازه کارن و هیچی بلد نیستن و نفوذشون رو ندارن، نمیدونن تو مارکت چیکار بکنن. میگه تولد گرفتن تو کاربن برام مثل یه رستوران معمولی میمونه. کاربن به رستورانای گرونی که غذای لوکس دارن میگن. داره میگه سطح زندگی و سلیقش خیلی بالاتر از بقیه مردمه. چیزایی که بقیه لوکس میبینن واسش عادیه. میگه هیچ پسری نمیتونست منو اونجا ببره، اونجا بخش شماست. میگه بی سلیقه، ساده و سطحی. منظورش رستورانای ارزون و بی کیفیت. چه چیزایی به خودش میگه. میگه من مثل یه پنتهاوس والدورف تو هر ایالتم. به لوکس ترین هتل‌ها و زندگی ثروتمندانش اشاره میکنه. میگه سال 2016 من فشن نووا رو خفن کردم. همه چشا رو من بود. میگه از ریچ بپرس، شما نیاز دارین تنبیه بشین. ریچ منو میگه خاله جان فدات بشم تو که منو کشتی کاردی بی. زنگ بزن، شماره تماسم اینه 0912. خاله یه ندا بده من پا میشم میام، فقط یه پاسپورت بده. نه گرین کارتم باید بدی، اینجا مشکلاتمون یکی دوتا نی. پول پروازم هم باید بدی. ریچ یکی از دوستای نزدیکشه که میتونه تایید بکنه، شاید هم منم، نمیدونم. داره میگه بقیه هنوز به پای من نمیرسن، باید درس پس بدن. میگه منظورتون چیه که میگید این دختر از من خوش‌پوش‌تره؟ اینجا مدل معروف جی تی رو دیس میکنه. کاردی بی به رقباش تو مود اشاره میکنه که ادعا میکنن از اون خوش‌پوش‌ترن. اینجا دیگه خیلی جدیه. میگه چطور ممکنه اون دختر از من خوش‌پوش‌تر باشه وقتی یه سوال و ادای منو داره؟ چه لباسایی هم داره. کلا کاردی بی تو عتیقه پوشی معروفه. میگه آخه من به اون دختر استایل دادم. منظورش اینه که چجوری لباس پوشیدن رو من بهش یاد دادم. یه جورایی داره میگه من الگوی مد و فشن بقیه‌ام.
چه لباسی؟ کفن میت پوشیدی دهن سرویس یا پرده است چیه؟ رفتی تو کیسه خواب. میتونه به کیم کارداشیان و کایلی جنر هم تیکه انداخته باشه. حالا اونا که تو رپ نیستن ولی خب تو فشن هستن دیگه. اینجوری میکنی دهن سرویس. میبینی این چیزاست که این رپرهای زن آمریکا رو خفن کرده. از زنونگی خودشون دفاع میکنن. ولی یکی مثلا اول بیاد اینجا این کارو بکنه، اول شاید باش مخالفت بکنن و هیتش کنن، بکوبنش، مسخرش کنن، ولی خب بعدش عادی میشه دیگه. میگه میخوام دهناتون رو درست کنم که با من در مورد مد صحبت کنید. شما باید قوانین من رو رعایت کنید. میگه من به این دخترا نشون دادم مد چی میتونه باشه. خودشو پیشرو فشن تو دنیای رپ معرفی میکنه. میگه من اولین رپر دختر رو مجله ووگ بودم. ووگ هم یه مجله فشنه. میگه ولی فرض میکنم مثلا شما ازم رد شدید. دیدی وقتی یکی رو زیادی شکست میدی تو مسابقه و حالا بازی و اینجور چیزا، میذاره یه بارم اون ببره که دلش نشکنه. اینم داره همچی کاری میکنه. داره میگه شما خیلی عقبید، هنوز باید بدوید. میگه من نوع شما رو میشناسم، تایپ شما رو میشناسم، همتون پررو دروغگویید، ادعایید، فقط تو خالید. آل کپ یه اسلنگ تو رپ به معنی دروغ میگی. یه قبل اینکه تو هیپ هاپ حضور داشته باشم شما عاشقم بودید، منو میشناختید. به شروع شهرتش قبل از برنامه تلویزیونی اشاره میکنه. دهن سرویس چه تیکه ای انداخت. میگه این جنده ها تخمی و دیوونن، پوچن، منظورش اینه که ناتس، حالا بیزه هم میشه. میگه شما یه مش بیورزید. بال سکس به کیسه های بیزه میگن، حالا هم میتونه تخمدان زنا باشه هم میتونه برای مردا باشه. به معنی پوسی هم میده. به خیلیا میگن، مثلا به یارو میگن یور پوسی، یعنی تو بیورزه و ضعیفی. و تمام. آخرش هم قوی تموم کرد. میگه پشت سر من این دخترها مثل بند سوتین سفتن. منظورش اینه که پشت سرش بد میگن و بهش حسادت میکنن و باهاش رقابت دارن. خب اینم از ترک کاردیبی. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. باید ببینیم رپرایی که تو این ترک دیسشون کرده جوابشو میدن یا نه. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. از کانال من حمایت کنید تا ویدیو بعدی. بدرود.